السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. که سرنوشت اسلام وابسته به او، به حرکت او، به قیام او، به فداکاری او، به اخلاص او بسته بود. عليك مني سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار. این بزرگوار در تاریخ بشریت یک حرکتی را که نظیر و شبیهی ندارد ارائه به تاریخ کرد و در مقابل چشم بشریت گذاشت که هرگز فراموش نخواهد شد. الگوست. ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتک. فداکاری برای هدف الهی در اون حجم، در اون مقیاس عظیم، فداکاری به معنای دادن جان خود، جان عزیزان، اسارت حرم اهل بیت با اون وضع، با اون شجاعت، تحمل این حادثه سخت برای اینکه اسلام بماند، برای اینکه ظلم ستیزی به عنوان یک اصل در تاریخ اسلام و در تاریخ بشریت به یادگار بماند. این چیزی است که دیگه نظیری برای او نمی شود پیدا کرد. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. البته زندگی حسین بن علی علیه السلام در طول تاریخ زندگی 50 و چند ساله اون بزرگوار همه درس است. دوران کودکی او درس است، دوران جوانی او درس است، دوران امامت امام حسن علیه السلام رفتار او درس است. بعد از شهادت امام حسن علیه السلام رفتار او همه درس است. اینجور نیست که حالا هر کس راه حسین ابن علی رو رفت حتما آخر کار بایستی به صورت ظاهر به شکل دنیایی ناکامی باشه. نخیر، این راه رو، این درس رو در مقابل چشم بشریت گذاشتن. میگن اگر دنیا هم میخواهی، اگر عزت هم میخواهی، در این راه هست.